8 شاه بود. بعد داریوش دوم پس یک کوه بسیار مهمی رو انتخاب میکنه برای اینکه بتونه کارتش رو روش سوار کنه. یعنی شما جایی که الان قرار دارید روی فرهنگ مردم یعنی به آکروپولیس میلان
الان نگاه اینجا رو گرفتن که فکر کنم دیگه نمیتونن همه رو ببرن. قبل از داریوشیا هم همچنان مورد مهر و رحمت قرار می‌گرفته. اینجا مهرپرستی انجام می‌شده. پس یک کوه بسیار مهمی رو انتخاب می‌کنه برای اینکه بتونه کارتش رو روش سوار کنه. یعنی شما جایی که الان قرار دارید روی کوهی، چون دامنه کوه رو صاف می‌کنه به سمت پایین که میاد. خب شیر زمین بوده، مجبور میشه یک سری سنگ هایی رو از سمت حالا معادن سنگ که در این اطراف قرار داره برش بزنه، به اینجا بیاره و سفره
چه حقوقشون به برابر از آقایون بوده 6 ماه مرخصی دائمان داشتن حقوق بهشون میدادن و نوهای سندش تو موزه اینجا هست یاد شیر رو در دست گرفت و خنجر رو داخل شکمش رو میبره. چقدر ماشینه؟ خشایش را بوده بعد داریوش دوم دکتر عقابه یا شاهینه حتی پال هم تو راضی نباشی؟ این یه ذره از خودم بدم بریم. اما اینجا نبودیم اینجا ماما بیا سایه اسپسی در تورات 23 بار نام ایشون
نمیدونم یک دارش یکیش ارزشی هم زاویه هم بد شده فرهنگ مردم استفاده یعنی به آکروپولیس میلان من مامان نمیبرم میخواستم با مامان عکس بگیرم که مامان نمیبرم